قاتل امروز خودش مخاطب پرونده‌های جنایی خارجی بود و این اواخر پادکست‌های جنایی زیادی رو گوش میداد. با احترام به همه مخاطبین پرونده‌های جنایی، این به این معنا نیستش که همه مخاطبین قراره یک روزی مرتکب یه چنین جرمی بشن. صرفاً کسی که روایت میکنه و کسی که مخاطب چنین پرونده‌هاییه برای عبرت گرفتن سراغ چنین پرونده‌هایی میره، نه چیز دیگه‌ای. بیشتر پرونده‌های خارجی رو مطالعه می‌کردم. موضوع خیلی وحشتناکتر از این داستان من بود. اکرم 22 ساله کف اتاقش دراز کشیده و توی دستش یک مشت قرص خوابه و داره برای آخرین بار قبل از اقدام به خودکشی زندگیش رو مرور میکنه. هنوز دودل بود و به برادر 20 ساله معلولش و مادر مظلومش فکر میکرد که بعد از رفتن اون ممکنه چقدر زندگی این دو نفر رو سخت‌تر کنه. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید و اگر مخاطب پرونده‌های جنایی هستید ممنونتون میشم اول این ویدیو رو از همین پایین لایک کنید و تا آخرش کنار من باشید. اکرم از اقدام به خودکشی منصرف میشه. با اینکه زندگی سختی رو تا اون لحظه تجربه کرده بوده، نسبت به برادر معلول و مادرش حس مسئولیت زیادی داشته و نمیخواست زندگی اونها رو با رفتن خودش از این سخت تر کنه. کودکی سختی داشت. توی یک خانواده محدود به دنیا اومده بود. پدرش راننده تاکسی بود و مادرش یک زن خانه‌دار، ساکت و آروم بود. کودکی سختی داشت و توی خانواده محدودی بزرگ شده بود. پدرش راننده تاکسی بود و مادرش یک خانه‌دار ساکت و آروم. یک برادر معلول جسمی داشت که ویلچر نشین بود. پدر و مادرش هر دو تا کلاس 5 بیشتر تحصیل نکرده بودن، اما خود اکرم دیپلمش رو گرفته بود و پدرش بارها به خاطر اینکه اجازه داده اکرم دیپلمش رو بگیره این رو تو سرش میزد و منت میذاشت که برو خداتو شکر کن گذاشتم حداقل دیپلمت رو بگیری. همچنین پدرش مرد عصبی و پرخاشگری بود و سر کوچکترین چیزها داد و فریاد راه مینداخت. فقط سالی یک بار براش لباس میخرید، اونم هر عید به عید، و خیلی پیش اومده بود که اکرم مجبور بود با کیفی که 1 سال تحصیلی رو گذرونده سال تحصیلی بعدش رو هم ادامه بده و یا تا زمانی که کفشهاش پاره نمیشد خبری از کفش جدید نبود. لباس مهمونی هم که هیچ معنی برای این مرد نداشت. این دختر همیشه لباس دختر خاله های بزرگتر خودش رو قرض میکرد یا بهش میبخشیدن و اون لباس کهنه های اونها رو استفاده میکرد. بچگی لباس نمیخرید که شاید بچه من دلش بخواد بره خونه عمش مهمونی ولی لباس نداره، غرورش خورد میشه راجع به اینکه خونه خوبی نداشتیم. حتی یکی میومد ما غرورمون خورد میشد، جلوی بقیه با ما بد صحبت میکرد، با مامانم خیلی بدتر صحبت میکرد. دائم این اتفاقات بچگی افتاده بود و اصلا ما غروری برامون نمونده بود. خبری از پول تو جیبی هم نبود و بعد از اینکه دیپلمش رو میگیره پدرش بهش اجازه ادامه تحصیل یا شرکت کردن توی کنکور رو نمیده. اجازه کار کردن که اصلاً کل روزش رو توی خونه میگذروند و نه بیرون از خونه میرفت و نه اجازه داشت دوستهاش رو به خونه دعوت کنه. البته وضعیت خونم خیلی جالب نبود. اونها ساکن یک خونه 50 متری توی منطقه تهران پارس تهران بودن. کف خونه موکت بود و به غیر از چند پشتی سنتی که توی سالن چیده شده بود و یک روفرشی البته بدون فرش چیز دیگه‌ای توی این خونه نبود. فرش و مبلمان و تخت خواب توی این خونه کاملا بی‌معنی بود. اکرم خجالت میکشید از اینکه کسی این خونه تاریک و قدیمی اونها رو توی این وضعیت ببینه که چند تا پله میخوره تا به زیر زمین میرسه. اما پدر اکرم وضعیت خونه رو از چشم مادر خانواده میدید و میگفت زن اگر زنیت داشته باشه از هیچی همه چیز میسازه. من که دارم پول در میارم اما این زن اینقدر بی‌لیاقته که لیاقت یک فرش زیر پاش رو نداره. اگر صاحب چیزی نمیشیم چون مادرتون بی ارزه است. به هیچ عنوان اجازه مستقل زندگی کردن یا تصمیم گیری به خانواده‌اش نمیداد و دوست داشت خانواده همیشه بهش وابسته باشن و بدون اون نتونن توی این اجتماع زندگی کنن. بعد من 2 سال رنگ بیرون نمیدونست کوچه ها چه شکلی شدن حتی. و روز به روز من بدتر شدن وضع جسمیشو میدیدم. از حال روی خوب نداشتم. یه صده بابام میشنم حالم بد میشد خیلی زیاد. و من دائما خواب بودم. من خودم 4 سال از خونم بیرون نرفتم.
یعنی من تا یه سر کوچه میخواستم برم اونم تازه با مامانم هی میدم به مامان کجای استرس رو وارد میکرد واقعا تا سر کوچه ها. درآمد پدر خانواده بد نبود، اما خصلت‌های بدی هم داشت. پولش رو به هیچ عنوان برای خانواده خرج نمی‌کرد مگر اینکه یک مورد اورژانسی پیش بیاد یا مجبور باشه خرج کنه. از عادت‌های بدش اگر بخوام بهتون بگم، هر فصل وقتی میوه نوبرونه میومد توی بازار می‌خرید، اما نه برای زن و بچهش، بلکه فقط برای خودش. میوه و خوراکی می‌خرید، میرفت روی پشت بوم خونه، اونجا تنهایی می‌خورد و بعد میومد توی خونه میشست انگار اتفاقی نیفتاده و اگر ناهاری که خانومش اون روز درست کرده بود باب میلش نبود، از بیرون غذا سفارش میداد و باز دوباره میرفت روی پشت بوم ناهارش رو میخورد و حتی یک قاشق هم به زن و بچهش نمیداد. اگر کسی هم بهش اعتراض میکرد، با توهین و تحقیرش مواجه میشد و یکی از بدترین اخلاقش توهین و تحقیر به اعضای خانواده خودش جلوی دیگران بود. حس میکرد با کوچیک کردن یا خورد کردن غرور اعضای خانواده جلوی بقیه میتونه حس بهتری داشته باشه و احساس مرد بودن بهش دست میداد. در کل یک مرد سرزنشگر بود که رابطه عاطفی خوبی با خانواده‌ای که تشکیل داده بود نداشت. فوش خیلی بدی میداد، صدای خیلی بلندی داشت، تو ذهن من همیشه باعث استرس میشد. این اواخر بعد عید صداش میومد باعث میشد تنها یخ کنه، خیلی حال روی خوبی اصلا نداشتم. وقتی پدرم فوش بد به مامان میداد بی دلیل، مامان فقط نگاش میکرد، نگاه مظلومش همیشه تو ذهنم بود و اذیتم میکرد. وقتی بابام کلید میندازه میاد تو، مامان میگه باز این اومد، برادرم صورتش قرمز میشه، رگا گردنش میزنه بیرون از ناراحتی. خودم حالا بعد میشه میرم تو اتاقم. من فقط صرفا پولی که در می آورد کار میکرد و صرف خوردن میکرد که مطمئنم اگه خودش نمیخورد برای ما هم نمیخرید. اکرم بارها به فرار کردن با مادر و برادرش از دست پدر زورگوش فکر کرده بود، اما نه جایی رو داشتن که بخوان از دست این پدر پنهان شن و نه پولی. برای همین بارها بیخیال این نقشه شده بود. تنها سرگرمیش توی خونه 2 بچه گربه هاش بودن. یه روز یه گربه توی حیاتشون زایمان میکنه، 2 بچه گربه به دنیا میاره و از روز اول اکرم این 2 بچه گربه رو بزرگ میکنه. پدرش به هیچ عنوان اجازه نمیداد که این گربه ها وارد خونه بشن و فقط باید توی حیاط زندگی میکردن و اگر اتفاقی پای این گربه ها به خونه باز میشد، دوباره صدای داد و فریاد این مرد بلند میشد. پسر 20 ساله این خانواده به خاطر معلولیت جسمی که داشت باید مدام کار درمانی میرفت تا عضلاتش تحلیل نره و توان حرکتیش رو از دست نده. خانواده همه این شرایط سخت رو تحمل میکردن، اما پدر اکرم 2 سال بود که هزینه‌های کار درمانی پسر خودش رو پرداخت نکرده بود و درمان پسرش متوقف شده بود. برادر اکرم توان حرکتیش رو داشت از دست میداد، به قدری بدنش تحلیل رفته بود که توان دست گرفتن یک خودکار رو نداشت. بابا مدلی بود که نه حرف کسی روش جواب میداد، یعنی مثلا شما میرفتی باهاش صحبت میکردی اونم میگفت خب اوکی قانع شدم فلانه، 1 ساعت بعد تمام اونا از بین میرفت انگار، تمام تاثیر صحبت ها دوباره همون روند قبل رو پیش میگرفت. 2 شخصیتی عجیب غریبی بود. بعضی موقع خیلی مثلا با محبت صحبت میکرد، بعد 10 دقیقه بعدش یهو شروع میکرد پرخاشگری کردن. اکرم و خانوادش توی زیر زمین خونه عموش زندگی میکردن و بابت این خونه اجاره‌ای به عموش پرداخت نمیکردن. روی پشت بوم خونه هم یک اتاق کوچیک بود، یک سویت بود در واقع، که عموی بچه‌ها این اتاق رو به دوست خودش که یک مرد تقریبا میشه گفت مسن بود اجاره داده بود. 2 شهریور سال 1402 ساعت 8 شب مرد میوه فروشی که ساکن تهران پارس بود با پلیس تماس میگیره و گزارش میده که یکی از همسایه‌هاش توی خونه کشته شده. نیروهای پلیس و اورژانس به محل اعزام میشن. مقتول پدر اکرم بود که توی خونه خودش جلوی تلویزیون خوابیده بود و به قتل رسیده بود. اما چه کسی اونو به قتل رسونده؟ بعد از بررسی کامل صحنه جرم، جسد به پزشکی قانونی منتقل میشه و این خانواده به اداره آگاهی. توی مسیر خونه تا اداره آگاهی یکی از مامورین متوجه میشه که دختر این خانواده هیچ استرس و نگرانی یا ناراحتی توی چهرش دیده نمیشه و فقط نگران یک چیزه، اینکه گربه‌هاش گشنه نمونن.
البته احتمال میده این دختر شاید دچارش شد که بعد از حادثه شده و الان دقیقاً متوجه نیست چه اتفاقی برای پدرش افتاده. بازپرس پرونده با مادر خانواده شروع میکنه تا بتونه علت قتل و قاتل شوهر این زن رو پیدا کنه. مادر اکرم میگه شوهرم مثل هر روز از سر کار به منزل اومد و من براش چای و هندونه و غذا حاضر کردم. توی آشپزخونه مشغول تمیزکاری بودم که دخترم سراغم اومد و ازم خواست یه مقدار گردن مرغ برای گربه‌هاش بخرم چون دیگه غذا نداشتم. خاطر همین از خونه بیرون رفتم و وقتی برگشتم دخترم هراسون به سمتم اومد و مدعی شد که یک مرد ناشناس قد بلند و هیکلی وارد خونه شده و پدر بچه‌ها رو به قتل رسونده و بعدش فرار کرده. من با شنیدن این حادثه فقط فریاد زدم و جیغ کشیدم. رفتم توی کوچه و اولین کسی که من رو دید میوه فروش سر کوچه‌مون بود. ازم پرسید چی شده؟ براش توضیح دادم و ایشون با شما تماس گرفت. من و همسرم گاهی اوقات به خاطر مشکلات مالی با هم درگیری داشتیم. ایشون صدای فوق‌العاده بلندی داشت و همیشه داد و بیداد میکرد. خیلی خانواده دوست نبود و از اول همین شکلی بود. مادر شوهرم میگفت پسر من مریضه، برای همین از روستا براش زن گرفتیم تا با این اخلاقش بسازه. بچه‌هاشو خیلی دوست نداشت و حتی برای دوا و درمونشون هم خرج نمی‌کرد. اما هیچ کدوم از اینا انگیزه‌ای برای من نمی‌شد که بخوام شوهرم رو به قتل برسونم. هر چی باشه شوهرمه. نوبت به بازجویی اکرم رسید. طبق گفته‌های مادرش اکرم چهره قاتل رو دیده و باهاش مواجه شده، پس خیلی راحت میتونه شناساییش کنه. اکرم اینجوری شروع میکنه: من و برادر و پدرم توی خونه تنها بودیم اون روز که ناگهان از پشت بوم یک مرد غریبه وارد خونه ما شد که قد بلندی داشت، هیکلی بود و یک نقاب روی صورتش داشت. اول من رو تهدید کرد که اگر جیغ بزنم، سر و صدا کنم، برادرم رو به قتل میرسونه. همه اینا برای این بود که من ساکت بمونم. مرد نقابدار اول چاقوش رو از جیبش بیرون آورد و ما رو تهدید کرد و بعد رفت سراغ پدرم که جلوی تلویزیون دراز کشیده بود و خوابیده بود. با خونسردی تمام پدرم رو بیدار کرد و بهش گفت دیدی بالاخره اومدم؟ با خنده‌های عصبی بی امان چاقو رو به دست و پهلوی پدرم وارد کرد. بعد از این جنایت دستکش‌های خونیش رو در میاره و عوض میکنه و میشینه جلوی بچه‌ها و بهشون میگه من به خاطر دلایل شخصی، به خاطر مشکلی که با پدرتون توی توییتر داشتم اومدم سراغش و تصمیم گرفتم اون رو جلوی بچه‌هاش زجرکش کنم. اکرم 2 تا از انگشت‌های دستش زخمی بود. وقتی پلیس ازش پرسید که این زخم‌ها برای چی روی دستت ایجاد شده، اکرم جواب داد که وقتی اون مرد داشت به پدرم حمله می‌کرد، من رفتم که از پدرم دفاع کنم و اون مرد با چاقوش به دست من حمله کرد. این زخم‌ها به خاطر حمله اون مرد نقاب داره. همه چیز خیلی عجیب بود، اما عجیب ترین موضوع این بود که پلیس هیچ رد خونی، رد پایی، اثر انگشتی توی سالن خونه از یک غریبه پیدا نکرد. همچنین هیچ رد خونی از سالن تا حیاط یا پشت بوم خونه هیچ چیزی نبود. بلکه پلیس رد خون مقتول یعنی پدر خانواده رو از توی سالن که خوابیده بود جلوی تلویزیون به سمت حمام پیدا میکنه و متوجه میشن قاتل بعد از اینکه این فرد رو به قتل رسونده به سمت حمام رفته و بعد متوجه میشن کف حمام همچنان خیسه. در واقع قاتل بعد از اینکه مرتکب این جرم شده به حمام رفته و از این خونه خارج نشده. پلیس کاملا مطمئن بود که قتل پدر خانواده کار یکی از اعضای خانواده است، اما کدومشون؟ پسر خانواده که معلولیت جسمی داره و اصلا نمیتونه پاشه وایسه. مادر خانواده رفته بوده بیرون تا خرید کنه و شاهد هم داره. پس میمونه اکرم 22 ساله. 5 شهریور یعنی 3 روز بعد از به قتل رسیدن پدر این خانواده، پسر معلول مقتول یک اعترافی میکنه که پرده از راز این پرونده بر میداره و به حل شدن این پرونده کمک میکنه. گزارش پزشک قانونی هم به دست پلیس رسید و علت فوت ایست قلبی ناشی از خونریزی زیاد به خاطر 18 جراحتی که به واسطه چاقو روی بدن مقتول ایجاد شده بود ثبت شد. برادر اکرم به پلیس میگه من شاهد لحظه به لحظه
قتل پدرم بودم، اما هیچ مرد نقابداری در کار نبود. تمام برنامه‌ریزی‌های قتل پدرم از قبل توسط خواهرم صورت گرفته بود. اکرم دوباره بازجویی میشه، اما این بار کاملا متفاوت. اعتراف میکنه و جزئیات صحنه جرم رو کامل توصیف میکنه. یه چند ساعت بازجویی شدم بود، من راستشو نگفتم. به من گفتن که یه اسم بگو برو. یه خلاصه من دوست خانوادگی 50 ساله داریم. واقعا همسر پدر من بود. روی پشتمون ما یه اتاق بود که عموم داده بود بهشون، داشت زندگی میکرد اونجا. من اون لحظه چون میخواستم فقط از اون شرایط فرار کنم و برم خونه، یعنی میگم همه چی تموم شد، اسم این آقا رو آوردم. خیلی عذاب وجدان اونم داره برم دیگه. آقام دستگیر کردن آوردن، خب منم بازداشت کردن و چند روز بعدش، من اولش اعتراف نمی‌کردم که من این کار کردم. چند روز بعدش وقتی آقا منو بردن دفترشون، اینقدر به من گفتن که من یه دختر دارم 2 سال تا کوچیک‌تره و روز قبل بردمش فروشگاه بهش خرید کردم. امروز هم زنگ زده که بابا میخوام با دوستان برم بیرون بهم پول بده. وقتی من شنیدم عقده‌های خودم سرباز کرد. پدری که هیچ وقت نداشتم دیگه شروع کردم من چه تعریف کردم برشون. 1 ماه قبل قصد داشتم خودکشی کنم، اما از اونجایی که همش نگران برادر و مادرم بودم جرأتش رو پیدا نکردم. میگم باید یه کاری انجام بدم براشون. این وظیفه رو حس می‌کردم. تصمیم گرفتم اون کار رو انجام بدم برای رهایی از اون استرس، از اون حال بده. تصمیم گرفتم کاری کنم که پلیس پدرم رو دستگیر کنه و زندانیش کنه تا ما 3 نفر بتونیم به راحتی با هم یک زندگی خوب رو تجربه کنیم. یک اکانت توییتر ساختم با عکس و مشخصات دقیق پدرم و توی توییتر پست‌های سیاسی گذاشتم و به اشخاص مهم سیاسی توهین کردم و فحاشی کردم تا پلیس پیگیر پدرم بشه و دستگیرش کنه تا ما بتونیم راحت زندگی کنیم. اما 2 هفته گذشت و هیچ خبری از پلیس نبود. همچنین توی اظهاراتش میگه من یتیم بودن رو به داشتن چنین پدری ترجیح میدادم. رفتم پیش برادرم و بهش گفتم میخوام کاری کنم که یک زندگی عالی داشته باشیم، من و تو و مامان، بدون بابا. فقط اون از این نقشه خبر داشت و باهاش هماهنگ کرده بودم که هر اتفاقی که افتاد به هیچ عنوان نباید من رو لو بدی. مادرم توی آشپزخونه مشغول کار کردن بود و من رفتم و ازش خواستم برای گربه‌هام غذا بخره. بعد از خروج مادرم از خونه رفتم به سمت آشپزخونه، 2 تا چاقو برداشتم و وقتی به سالن برگشتم دقیقاً یادم نمیاد چه اتفاقی افتاد. پدرم جلوی تلویزیون دراز کشیده بود و خوابش برده بود. رفتم سمتش و فقط یادمه 3 تا ضربه به پهلوش وارد کردم. شوکه شد، از خواب پرید. منم ترسیده بودم. سعی کردم آرومش کنم اما فایده نداشت. فوت شد. بابا خواب بود، رفتم بالا سر تلویزیون رو زیاد کردم که اگه حالا مثلا دادی بیدادی چیزی شد کسی نشنوه. نشستم بالا سرش و شروع کردم 3 تا ضربه چاقو بزنم. دستام میلرزید، خیلی حال بدی داشتم. اصلا میگم من 3 هفته گذشته نمیدونم چجوری اون کار انجام دادم. 3 تا ضربه چاقو به بابا زدم. بابا بیدار شد و اصلا من خودم ترسیده بودم، حالم بد بود. اصلا یه لحظه دوچار جنون شد، اصلا متوجه نبودم دارم چیکار میکنم. دیگه بابا بلند شد، خب شوکه شده بود، طبیعتا آرومش کردم، نشست و فوت کرد. و من شوکم توی خونه راه رفتن، اصلا یه حال عجیبی داشتم. برادرتون صحنه قتل رو داشت تماشا میکرد. برادرتون مانع شما نشد دادی فریادی بزنه یا شما رو منصرف بکنه، یا واکنشش در این حین قتل چی بود؟ برادرم حال خوبی نداشت، یعنی چیزی شبیه روحیه افسرده. من اونم همینطور بود با اون وضعیت جسمانیش، یعنی یک چیز اضافه هم داشت تحمل میکرد. برادر من 2 سال از خونه بیرون نرفته بود. طبیعتا نه فریادی نمیزد، ولی خب موقعی که ترسید خودشو خیسیه. چیزی که من یادمه 3 تا ضربه چاقو بود، اما مامورای شما به من گفتن 18 ضربه چاقو به بدنش وارد کردم، ولی من چیزی یادم نمیاد. اصلی ترینش این بود که من برادرم معلولیت شدید جسمی داره و بیماری نادر داره و تنها راهش اینه که کار درمانی کنه که بیماری پیشرفت نکنه و اتفاقای اینجوری.
2 سال بود که کار درمانی برادر من قطع کرد و برادر من داشت جلوی چشم من میموند. الان شما وضعیت جسمانی برادر من رو ببینید، خیلی افتضاح و من داشتم این رو میدیدم. اصلی ترین دلیلی که من این کارو کردم همین موضوع. نمیخواستم مرگ برادرم ببینم. این فکر کردی با این کارت چه آسیب خانواده زدی؟ آسیب که ما 22 ساله آسیب دیدیم. آسیب خیلی شدیدی دیدیم. ما یه هیچ بزرگیم هر سه تامون. قبلا پدری بود که حداقل خوراکتون رو براتون می آورد. الان پدر فوت شده. خودت هم که احساس مسئولیت می‌کردی، رفت بخوای قراره با این شرایط بری گوشه زندان. یه مادر میمونه، یه برادر معلول. الان کی میخواد از اونها مراقبت کنه؟ این آسیب نیست به نظرت؟ صرفا فقط همه چی خورد و خوراک نیست واقعا. خیلی چیز مهمتر از خورد و خوراک هست. میگم من دوست داشتم، بابا فقیر بود، من میرفتم براش کار میکردم، میآوردم، میرفتم مثلا خونه مردم رو تمیز میکردم. ایبایی نداشتم از این کار. ما تنها کم بودی که داشتیم یه پدر خوب بود که نداشتیمش هیچ وقت. نمیشه تا ابد حسرتش با هم میمونه. تا حالا از مشاور، روانشناس، از پزشک برای درمان پدر استفاده کردید؟ نه، انسانی نبود که بخوای مثلا به بهش دکتر بگید درمان بشه اینا. دادگاه برای اکرم تشکیل میشه و اولیای دم هیچ کدومشون طلب حکم قصاص نمی‌کنن و به اکرم رضایت میدن، چون همگی در جریان رفتارهای زننده این پدر با زن و بچه‌هاش بودن و اکرم فقط به خاطر جنبه عمومی جرمی که مرتکب شده بود 3 تا 5 سال باید حبس میکشید و بعد از گذروندن حبس به آغوش خانواده‌اش برمیگرده. چیکار بکنن که خانواده اونها مشابه خانواده شما نشن؟ اینکه یک خانواده سالم بسازن، به دور از پرخاشگری، اینکه استقلال بچه‌شون رو به رسمیت بشناسن که من یک فرزندی دارم، من صاحب اون نیستم که من بخوام کنترلش بکنم، فقط امانت دست من. باید بذارم تجربه کنه خودش یه سری چیزا رو، مستقل بدونمش، براش زندگی خوبی بسازم، چون من به این دنیا آوردمش. و به نظرم توی همه اینها پدر خیلی نقش اساسی داره. وقتی پدر خوب نباشه بچه‌ها توی اون زندگی مریض میشن، چیزی که ما تجربه کردیم و واقعا نابود شدیم. ما هیچی نداریم از لحاظ روحی و 100% میشه یه آدم نرمال سالم نمیشیم که یک خانواده بدون بچهش چی میخواد، به حرفش گوش بده، خوردش نکنه، جلوی جمع باش خوب صحبت بکنه. این چیزا خیلی مهمه. ممنونم که تا اینجای ویدیو کنارم موندید و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی رو حتما ببینید، لایک کنید و نظرتون رو برام کامنت کنید و مرسی.